ہلو السلام علیکم. صبح تمام شما بخیر انشاءالله دار سر جوهان که هستیم. یک روز خوش داشته باشین و همیشه تمام زندگی هر صبح شما صبح خوش و بابرکت باشه. دوستا قسطی داهمی اختطاف کرا بلدهشم نقل منم امروزم خدمت شما عرض کردم که 6 سال رقما نمیتونم که هر لمحه شو بگم و زوری غیتا همین فاصله که پیدا میشه نه یک بلو دیر نمگم انتر بخی عالم غیر مرشد عالم کی دیاد ما جان مجیر منا بسیار زیاد اوقات متعلق میشه بلیغ کنترل نمیتونم تمام میلرزنه یا امروز دو دنه ناجوری خورا کنجگشم نقل منم که وقتی ما ناجور شدم بازم دعا منم پروردگار عالم هیچ کدام شموره دجست انسان بندی نکنا خصوصا دجست ملا و خصوصا دجست حضرہ خب حضرہ ہم رقم عزی غیرتمند اگر باشب اول کو هیچ بندی نکنه شموره اگر فرض کو مجبوری شد اما عزی غیرتمند کی باشه و انسان علی شمور نگاه نه ما بسیار حالم بد بود یک دفعه دندونم درد گرفت بسیار کلو دندونم درد کرد خوبی این به قصد بود که امو برنامه فارسی بی بی سی رو گفتم خود شما که ما همیشه گوش میکردم دمزو برنامه دکتر کس محمد سوالای مردم رو جواب میداد مردم ها یگویش میگفت دندونم درد منه یگویش میگفت شکمم درد منه یگویش میگفت ما مثلا گلاب روش مثال شدوم پیچیز شدوم یگویش میگفت اینی رقم شدوم دیگه او دوا میداد او دوا نشو میداد بس ما مو دواها را پیش کو نوشته کده میشتم تا یک بلوک دیر را خوینا مرا کاغذ ماغذ داد قلم داد ما هم یادداشتای کو نوشته میکردم هرچی که بلیم تیرم شدم نارما نوشته میکردم از کتابا بسیار خوب چیزا قد نام کتاب قد نام نویسندیش قد صفحه لمبرش نوشته میکردم مثلا نمی خوی گدایی را بسیار خوب شعرها بلیش گفتد که کالای خود تو حالی شعر زیاد مرفته که کالای خود تو کونا و پاره امور بپش لیکن کالای دیگه کس تا در قرض نپش منت دیگه کس نگر نه المتاسفانه در این روزا برادر جان عزیز زبون مادری خوره یک بلوگ احمقا او زبون جهالت مگا ایکی مزیا جاهل بدا قد بابی ما که مورد زبون جهالت کتکتا نه و زبون دیگرو رو برادر ما کم گرفته که از خود ما او خلاصه او به حسار کلان لما نگه دندون میں بسیار زیاد درد مکادک وعلیکم السلام دندون میں بسیار زیاد درد مکادک چندین روز درد کدک از درد دندو هم خدا نجات بگه دازرگی خموتر مسئله مگه درد دندو از کندو یک درد گرده را خلاصه درد بقیش درده مردم مگه که خدا ایگو کس کی گردهش درد نمگه خدا از درد گرده نجات بده ایگو که دندون چی درد نمگه خدا از درد دندو نجات بده و دندو یہ تر مشکل ہے کہ ہر چیز زیر کنی دندون تو درد منه دیگه گو جای دیگه که درد قد کم زیر میر منی کم مملی شاید درد چی کم فرق منه لیکن دندو قد گرده دا گرده دیست نمیر سا درد دندو هم دا مغز دیگه او هم خدا نجات بده و اینا را قدر گفتم آخر شی برادر جان عزیز اینا ایگو داره ولا راست بگی او خمار خر گفت لیکن خود زو بخط خاره لی بوده مادم را که آورد ما د زندگی خو نجیدم که دندو چی رقم بر میشه همین قصد شینددم که اول یک سیزو میزنه یک پیچکاری نه حالا گفته شما که دیل شما خوش نبگم آمپول میزنه شما خواست خانه که بور زندگی پیچکاری زیاد شما را آمپول مگین دیگه امنا که امنا رو مگم تمام را نمگم خب بزی یا مات همیتر کدام دندون تو درد نرویشم پیچ کده دو نفر مات دیست هم کلف بود همیشه کلف بود دیست پای مدید ما هم که بینی دندو ای پدر نالد که دم پالوش دیگه دندو سخت کد بدون ازی که سیدو میزو ده ورا به حس کنه دندو را کشلای را شروع کد او درد کد که هم دندونی جور ما هم دو دیستا مشت خو پاس بردد که زدم ده بله دان ازی لون خوردونی جی او تر چمرستو مشت هم نلگید و ای چون که بله سری
ناخونای خیسته شدت درو دندون کشم کردنه این در ڈاک بند بودم تا قدمش که زدم در پیشنه میشنیزی پسکی لول خورد جیغ زد گفتی خره یا کرتا خره ما گفتم آتی تو تمام خاندان تو اولاد خر گفتم این چی رقم دندو کندوی که تو امدین جی پلاس ملاس لجای خیست خوچ تو تاک دا برو رفت 2 نفر بود یک مرتکی دیگه او دل چه سوخت در ما او بسیار دل چه سوخت در ما هر کس کی بود او تمام دنیا یک رقم هم نیه نه پیش هم نقلنم قد ما بوده قد ما خوبی که داده نه باز امیر هم شینددم که برای دندو کستا امیر گولی جوشی خوبه دندو را آرام منه دیگه گولی جوشی ما امی بچه که بوده امیر گفتم تو بر گولی جوشی بریم بایلو این رفت تک دیگرو گفت تک دیگرو رفت تک گولی جوشی آورده حضرت خدای امور من گلاس انداختم او شد امور وچی کدم یک لحظه پاس درد دندون ما کام شد خو از این وقت فهمیدم که والله امی درد دندو فعلا خدا را شکر دایی بے کسی دایی بے وسی امی درد دندو علاج شمی گولی جوشی ہے گولی جوشی رو بخوردم خلاصہ استے قرار یہ امی درد دندو رو ترگم کت تھا کہ افغانستان بندی بدم دیگا درد دندو دیگا نزدیک نما امی گولی جوشی ہم خس فائدہ کات بعض اتاق ما کستا چونکی بند بود نجیسی هم منجی بود چلونگی هم نداشت اما گردی اتاق کستا دیوال را روز 2 دفعه باید کنک میزد روزی 2 دفعه باید اور جارو میکرد اما سعید نام شد زیاد نرفته بچه کولی نوشته کدد سعید چیز خیل بود خدا خبر سعید توپ بود نام شد که چیز خیلشت و زیاد نرفته دیگه اونمو سعید را کلو گفتم که یک روز خدا خبر که او چرا مود از او آف بود گفتم ملای امین جارو کو جارا کنگا او به وقتم نشد اونجی موری او پدر نالتا اینجی مای ای پدر ناله ما هم باشتم قدم دومشتا در روزی زدم ای در کنجا کی دیوال اونجی چلپسکی پرید از ور خطایی به او شد لاغارم بود کم پاس دو شماتم چیز کار کردی ما هم یک بود بد داوی دیگر سک گریه کد کلو گفتان ما سعیدم تو آبیز ماری تی دوز دی گفتم خوب تو خوب پدر ناله دا اول تو مر دوز دی تو اونجی مور مو پدر نالتا ای ترمگه اینجی مای تو پدر ناله دلی ترمگی گفتم یا کرتا تو خود چیز خیال کردی واقع بس پشته میں دو مزدہ گفتم تو یا کرتا مای روی بریم دو مزدہ خلاصہ ای سعید هم فهمید ولا دیگه قدزی آدم تر ملمود دوکری هم فایده نداره نه کار بود تا یه دیر قدز ما امی نفس تنگی امی کنک کی میزد یا خو کنک میزد دویم اگریزه اشتوف مرد داده 6 پلتا داشت فقط 6 پلتا یه نمیقبس اشتوف یعنی می 6 پلتا موشده یه نمیقبس یعنی منیزو یا تیل خاک گران بود بجای ازی که تیل خاک شو کنه یا میگرید منیزو دیزل شو مکن او رو ما میگرید دتایم زو صندوق چوبی میشتم صندوق میوه مو کریٹ کی مگی بس دبلیزو یا مرض بس کی قدر یخ بود اندازه کن قوما کمبلی تابان یزد وغیرہ دیگه اینمزی کمبلا 7 دنه مرد دادم 7 دنه کمبل کی دبلی خو بیلی پایتم کی قلب بشا با قرآن اگر استایش تو سور خورده بیتن ای دیزل کی مو سزا بسیار بد دود منه دیگه که دود بکد ما کمبل بلیزی شیم کدم کمبل اینجاگی هم بودی که اینزین جی دود برم شدیر تمام ما سانس میگرفتم یا نفس میکشیدم ای دودی دیزل هم تمام ده سینه مرفت ای سیگریٹ هم که میکشیدم سیگریٹ هم مرا سیگریٹی کینمور میداد پاکستانی سیگریٹ بود بغیر ٹیکس اونجی مرفت اونجی ارزان بود اونا اونمزو خریده میمد البته ای پیسا میسا را تمام ایران بریز ناریم کد پیسه زیاد خد بعضی پیردارا یا کستا پیسا میداد دیگه پیردارا خبر نداشت بعضی پیردارای مخصوص باڈی گارڈار نه اینا پیسا میداد مخصوص بس پیسه از نا ختم شد اینا خبر ندارم دادنه تفنگ کی چندنه تفنگ سودا کد دور خرچه پورا کد خلاصه ایران بسیار بے وفا دوستا پشت از نار الا کده بود خرچه از نار رهی نمکد دیست از نا قدر تنگ شده بود ما دیگه از نفس تنگی و رقم شدم که امی ده زور کشم کدیم این قصبات ده سینه مرا بالکل یقین ثابت شدد که ما ممرم
بالکل 100% گفتم ما عمرم دیگه یار امیر هیچ خدا د سر شم نه را هیچ تجربه نکینه امیر هیچ دبلې شم نه د زور قسم کدو بیلا یعنی قصبات د سینې مرفته گزی ور خطاش دم غل وغل کدم درگاه برگاه قد لقد زدم خلاصا سعید رم جکشور کدم قنجقه شی بس این رفت اونا رو گفت اونا یک دنه دکتر هم این دکتر روی خو پیچ کده دیگر چی دکتر مگم دکتر تو روی خلوچ کو دکتر از گفتم شا مگم مر نمیلا ما گفتم ما چطور باور کنم که تو دکتری تو بگی چی رقم باور نیم ما گفتم من ناجوری از من چیز بود برونشید علی برونشید کیم فهم کما کو محترم فارسی بلد بدی ما کو یک بچای تنظیم کتابخانی داشتی خدا رحمت کنه پروفسور نادر حسین کتاب میخوان مو کم فارسی یاد گرفته دیگه از را کی فارسی یاد داره دیگه ای گفت برونشیت ما گفتم برونشیت را د انگلیسی ملی کاغذ نوشته ایلی نوشته کد کرونیک برونکایتیس ای مریا کرتا ور خطا کد امی کرونیک کی نوشته کد مر ور خطا کد خلاصه یادم ما دکتر را گفتم که دکتر تو امین جی پیش ما یک لحظه بیشی ما دل ممشا کی جیغ دیم گفت چرا جیغ میزنی ما گفتم ما چند سال مشا کی گپ نزدم امو گبا تمام د سینې ما جمع شده می قایم کی جیغ دیم امی جیغ ما تمام گبار از سینې خبر کنم دکتر روی خوله بکت دیدم کی یک مزنه درو گریه شم درو گریه نه بس او دیدم او دیده خپا کد روی خو طرف از مکد گفت دراز بکش تمام امی لرزید ما دراز کشیدم می دیسم مالش کد پایا مالش کد بسیار دیر پیش مکد گریه شم داد او دیدش از بلی نقاب شلولم خورد بس ما گفتم دکتر تور چای نمیده که چای جوش چای باید میگه خلو دیر بیشی یاردیم نقل کنی خلاصه دکتر بود رفت زده یک چای جوش چای آورد سر از واقع قبول دلجی که دو چای آورده می جماعت وچه خونه قاب زده دیگه چای خورده نمیتونه خب ما همینجی چای مخریه نمخریه پیش کشتی قدزی نقل منم گفتم دکتر قدم گنوم خو بسیار کلوه تمام روز قدم گنوم جنگ افغانستان شوروی یا مجاهدین گفتم یک پارتی امنیه 50-60 پارتی مجاهدین از ازره جدای از غلو جدای غلو اما اف پارتیش بودن اف احزاب بود گفتم امی اسمان نمون تر رنگ شی اسمانیه یا بدلش نه دوستا یعنی می گبره که گفتم وقت بگی بله دکتر ایتم بم پورتو کنی بم یاتم بگی بابلیزی پورتو کنی که شیخ ایستا شد که یک زد دکتر خود دکتر دل رحم داره نه دکتر کویتا لی نیه که خالی دکتر پاکستان لی نیه خالی بنی آدم را بازی می زدم پیسا وصول نه دکتر های رستیش یا اونجا تعهد نه یا درس خانده و آخرش تعهد نه که هر رقم شونه ما ارتوغننم کی دشمن کی دوست کی شیعه کی سنی کی عزیز کی وہ یا تعهد نه که ما مریض را در هر حالت کوشش نم که مریض جورش نه اوی بسیار قدر اوقات ازی تلخ شد باز بیچاره تاشیشت تمام مربوط قرار بشه دیگه گپ نزن ما گفتم دکتر تو که هم دی امروز ما گپ نزدم گپ خدسکی دی د سینې مې جمع شده ما خدسکی بودم چې قد سال بشه ما گپ نزدم و دکتر برو رفت چای مای که کم ما خوردم خبر نیم دو خوردم نخوردم پیتا چای جوش چای آوردن برو رفت گم شد پس امات چې مای مرا بسته کد امی تا دیست قلف پای قلف مرا گرفت برو بردم مجھے توشک موشک آوار کدد مرا مجھے تراز بکشه نیچی دکتر بسیار د صد مشکل وار راضی کدد که چی مر بسته کدم مر ببره د برو تاکی د برو نر د ای وطاق هوای ازی وطاق بسیار گنده یا هوای ازی وطاق بسیار خراب ہے یادم ممره ای سینه تنگی بسیار خطرناک ناجوری ہے کرونیک برونشیت گفته خودنشی کرونیک برونکایتیس بود خلاصه می جمعه دراز کشیدم دکتری بیچاره پالویم ششتت اونا نمانی کد دکتر گفتو خدزی گپ نزن یک دنه پدر نالت قلق خمات دبلی سرم دبلی دیوال ششت
قهقهت ولا کما قوم خیلا امی حالت را خدا سرشمنه را می عالم ما غیخی نقل نمیتنم نه نمیتنم نقل سخته موقع سخته به خدا ما آواز قلق شنیدم ما چیم ما جور پیار ما من قلق را ما چطور طور نکن امی در قدردو دیز خو امی تر که زدم امی تکار از بلی چیم خطا کدم قلق بود یک مرتکه در بلی دیوال روی بروی مشت قلقی تا دی دیوال دا مشک ما تاکیا کدم امی از بلی دیوال توپ که جیغ زد گو چیم خواست کده ڈاکٹری بیچارہ زود گرفت دسمال بلی چیم باورد مرگو چری تر کده و گل لگی شماعت برادر جان عزیز ایک دو لگا دا مرزد برد پس دا وطاق جمعی 6 سال ونمو یک تا پرسید که ما قلق روش کده دم گتون آواشی شنیدم گتون کشکه میرو ما وش کنم بس مرا پس دا وطاق بود ڈاکٹر بسیار قاچ تر شد گفت تو رو چر چیم خواست کده وقت میرا ڈاکٹر ما تستو پرسان کدم که رنگ اسمو بدلیش دیا نشته تو بجای که مر بگی رنگ اسمو بدلی نشته او تخلیق خدای اور رنگ ازور هیچ کس بدلی نمیتونه تو گیریک دی نه تو گیریک دی ماکتم شاید رنگ اسمو بدلیش ده بیلک دفعه می اسمور پوخ کنم که می امو گینر رنگ شسته یا بدلیش ده دی جنگ دی بمباری دی توپ گفت دیگه تو رو برو نمیله تم خو خیره که برو نمیله بس بیچاره رفت گم شد پس همات یک چند کارتن برای ما ویتامین نورد خالی نقص چار کنجا بود بقید بسکوت لی مرگ و تزید روزی 6 دنه بخور 6 دنه صبح 2 دنه صبح 2 دنه چش 2 دنه شام کلو ارداد برای ما همین خارجی ها که میداد دیگه بلده خبر نیم کوا بلده سنگار میداد بلده جنگرا میداد بلده مجاهدین میداد بلده هر کس که میداد تو نمزو یک چند کارتن آورد پیش خود چه بود ڈاکٹر گفته که تو رو خوراک چیز میده مقتم خوراک ما چه خبرم نانه خوش که بدبوی رو میره اونور میں نے کاسا شیو نہ اونور تھر کدم ایرا دیگا چیز کو انجینئر دیگا باز بیچارہ ڈاکٹر بیچار رحم دل انسان بدا کلو زاری قدم نام کو بگی نام کو نہ کو ایک دوستا سختا ہمیں نقل چی بلدیم سختا ما ایک دفعی دیگم دعا منو اگر پروردگار عالم مرا لائی خزیبید نہ کہ دعایم در شمکار بایا خدا یک شمور ہم قید نکنا خدا یک شمور ہم بری یک لازا ندیس چم زنجیر نندزا خدا یک شمور ہم یک لازا دو تاغ طریق نندزا کی بگا کلمه خو بخان کمپاس یا وصیت خو نوشته کوم کمپاس تر مکشی خدا یک شمور هم دگیری نامرد ندیا نو نامرد کی ملا بشه غیر ملا بشه بس نادیده رو خودن شم خبر میخوام که نادیده آدم دگیر شگرمات قیدی نه اسماعیل خان مگر نادیده بود هرچه قیدی زیاد مسید خوش مسید محمد بلی سرشی استرس خندم کرده ها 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 و آدم مگر بسیار نادیده قیدی خبر خوش مسید دیگه قوما اینمی موز اینمی قصد نقلم دیگه بخیر باز نقلم سلامت بشین تمام شم خوش بشین هر سری دنیا کس دین جور بشین